سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 14 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. در این جلسه قرار با هم بررسی کنیم ببینیم چطوری میتونیم سیمبل یک سری طراز ارتفاعی خودمون رو تغییر بدیم شکلش رو، که پس یک کوچولو وارد فامیلی میشیم. نمیخوام فامیلی رو بهتون بگم، فقط در این حد که بدونید چون صحبتمون در مورد طرازهای ارتفاعی بود بحثش بسته بشه بتونید شکلش رو تغییر بدید. یک سری با ابزارهای پیشرفته مثل سرچ لیبل ها، براوزر ارگانیزیشن، پراجکت پارامترز آشنا میشید و یاد بگیرید چطوری گرید و شبکه آکسفندی رو ترسیم کنید و ادیت تایپ مربوط به آکس هاتون رو هم یا شبکه آکسفندیمون رو هم یاد میگیرید. خب مطابق معمول من در ابتدا پاورپوینت رو باز کنم براتون. خب برید، قراره توی این جلسه در مورد تغییر سیمبل کد ارتفاعی، سرچ، براوزر ارگانیزیشن، پراجکت پارامتر، گرید و ادیت تایپ مربوطه صحبت کنیم که اینا رو گفتیم با هم. خب اولین بحثی که داریم اینه که میخوایم بریم و در حقیقت یک فامیلی رو ایجاد کنیم، بیاریم اضافه کنیم به پروژهمون، لودش کنیم و از اونجا اختصاصش بدیم به شکل سیمبل گرید ها. من ابتداً رویت رو باز کنم، یه چند تا شبکه لول رو برای شما ترسیم کردم. لول ها با هم فاصله 4 متری داره، از مهمی نیست اینا. خب اولین حرکتی که ما باید انجام بدیم باید بیایم و یک سیمبل رو برای این قضیه ترسیم کنیم. بعد اون رو از طریق لود فامیلی لود کنیم و بیاریم به در حقیقت سیمبل هایی که داریم شکلشون رو تغییر بدیم. اما خب از چه طریقی ما میتونیم حرکت رو انجام بدیم؟ من یه بار پاورپوینت هم براتون بیارم شما ببینید. گفتیم توضیح اضافه کردن لول هد تست در پنجره تایپ پراپرتیز. خب ما اینجا روی هر کدوم از اینا که اومدیم تو قسمت ادیت تایپش یه قسمتی داشت که داشت شما فامیلی هایی که وجود داشت رو نشون میداد، درسته؟ اما الان ما میخوایم یک فامیلی رو به پروژمون اضافه کنیم. میام روی فایل نیو، اینجا انوتیشن سیمبل رو میزنم. اون صحبت های جلسات گذشته بود. میگه که این سیمبل رو از کجا میخوای بیاری. ببینیم ما توی مسیری که هستیم پروگرام دیتا هستیم، اتودسک، RVT 2021 و توی فامیلی تمپلیت ها انگلیش رو انتخاب میکنم. میام توی تمپلیت انگلیسی، اینا رو شما هم دارید اگر کتابخونه های رویتتون به درستی نصب شده باشه. انوتیشن، اینجا متریک لول هد دارم، متریک لول هد، اینو لود میکنم به این شکل. یه نوشته داره، توضیحات داره که خب من این توضیحاتو من قراره به شما بدم، پس اصلا برای شما مهم نیست، اینو من دیلیت کنم. توی کریت اول با لاین من اینو مثلا برای خواهم شکلی که دوستان مثلثی به این شکل مثلا میکشم، به این شکل ترسیم میکنم. بعد از دستورم خارج میشم. ترسیماتو جو گفتم دیگه چیزی نداره که بخوام شما بگم. میرور رو میزنم، نسبت این آکس میرورش کنم، اینا رو شما بلدید. دور برمیگم تو کریت. ببینید اینها، این که کریت چه گزینه هایی داره، من الان نمیخوام شما رو با قسمت فامیلی آشنا کنم. فقط ببینید که من یه لاینی کشیدم، یه فیل رژیوم میزنم برای اینکه این ناحیه که من کشیدم رو، البته این ناحیه نه، دقیقا نصف اینو مثلا به صورت چیز بخوام بهتون بگم،
از این دستور من خارج شم. بله. و اینجا من فیل رو بزنم، نصف این ناحیه رو من میزنم که پر بشه. الان این ناحیه برای من پر شد. حالا میام اینجا مثلا این سیمبولی که دوست دارم، میام اینجا کریه یه گزینه نام لیبل رو میارم میذارم اینجا، میگه چی رو میخوای نشون بده، خودش میدونه، یا الیویشن رو میخوای، طرز ارتفاعیتون، یا اسم رو میخوای، میگم الیویشن. اوکی، میگه اینجا خوبه، از دستور باید خارج شم، میگم اینجا الیویشن هم مثلا اینجا خوبه، اینجا جلو. بعد یه کرییت زنم، یه لیبل دیگه اضافه میکنم پایین این ترازم، میگم یه نیم بذار. اوکی، اینم خوبه، از دستور خارجشم. نیم رو اینجا حالا یه زمین جا بجاشم، حالا به این شکل. یه لاینی ها هم از اینجا مثلا به این شکل ترسیم کنم که بذاره بحث زیبایی سیمبولم. این که کارش که تموم شد میام ببندمش، میگه میخوای اینو سیو کنی، میگم یس. مثلا حالا میام تو پوش داکیومنتم، اسمش رو مثلا میذاریم سیمبول مثلا لول، حالا هر چیزی که خودتون دوست دارید. اینو سیوش کنیم، بسته میشه پنجره. الان لول های من تغییری نداشتن. چیکار میکنم تغییر کنم؟ میام یه لول انتخاب میکنم، میام تو ادیت تایپش، حتی لول ها انتخاب نشده، لول انتخاب میکنم، میام تو ادیت تایپش. اینجا خب اسم اون چیزی که اضافه کردم ندارم، گفتم قبل از اینکه بخوایم این اسم رو اضافه کنیم و بیام لودش کنیم، اینسرت لود فامیلی. میام توی داکیومنت که سیو کرده بودم، در حقیقت توی پوش داکیومنت اینجا سیمبل لول، من این رو لود کردم. اتفاقی نیفتاد ولی در حقیقت شما نمیبینید. اینجا کلیک کنید بزنید ادیت تایپ، توی اینجا گزینه برای سیمبل لول، اینو من کلیک کنم اپلای. اوکی، ببینید الان لول های من همه با هم تغییر پیدا کرد. دقت کنید. اگه بخوام مثلا این یه لول رو نسبت بقیه تغییر بدم، میام اینجا ادیت تایپ. خب چیکار میکنم؟ میام گره داپلیکیت از این میگیرم، مثلا لول 5 هم دیگه اسمش مثلا نموده لول مثلا 5 اسمی میدم، حالا هر اسمی که شما به اساس چیزتون نیاز دارید. ببینید اینجا لول 5 دارم، اینو مثلا میکنم سروری پون، اینو جای سیمبل لول مثلا میذارم روی سیرکل، اوکی میکنم. ببین این یک تراز، هم تراز ارتفاعیش بر اساس ارتفاع شما از سطح آبای آزاد شد و هم این که نوعش تغییر کرد. لول 5 داره نشونتون میده، بالا دیگه عدد رو نزده، بالا اس لول زده، پایین ارتفاع رو زده، هم نوع سیمبولش تغییر کرد. حالا هر کدوم بخوام تغییر بدم انتخاب کنم، اینجا بذارم نه این بشه، حالا مثلا حالت من دو تا انتخاب، اینو انتخاب کنم، بیام اینجا ادیت تایپش بذارمش اینجا لول 5، اوکی کنم، اینم مثلا الان تغییر میکنم. خب این در مورد بحث اینکه سیمبول یه لول رو چطوری تغییر بدیم بود. اما این رو که بهتون گفتم بریم اینجا. اما میخوام با یه سری آیتم آشنا شیم. یکی سرچ چی میگه؟ من یه سری استراکچرال پلان دارم، یه سری فلور پلان دارم، سیرینگ پلان دارم، حالا مختلف. اینجا فرض کنیم من میخوام دنبال لول 6 هم بگردم، روی این یه کلیک کنم، سرچ رو میزنم، اینجا تایپ میکنم لول 6.
نکست رو بزن، اولین لول 6 رو نشون میده، نکست بعدی دومی، نکست بعدی سومی، مچ کیس رو تا بزنم. الان تموم شد. این لول های 6 بود که من داشتم. به این ترتیب این ستا رو نشون میده. پس یکی از آیتم هایی که برای من انجام میده اینه که میتونم بین این موضوعاتی که اینجا دارم سرچ انجام بدم. به شکل ایست رو برای من سرچ کردم، پیدا کرد. لول 4 رو سرچ کرد، پیدا کرد. نکست رو میزنم. خب حالا نگاه کنید تا اینجا رو یاد گرفتیم. یه گزینه داره collapse all، یه گزینه داره expand all، یه داره collapse selected. حالا بعد برید collapse all، کل چیزایی که باز بود به این ترتیب و همه ساختار درختی منو بس با زیر شاخه‌اش collapse. اگر expand all بزنم هر چی دارم و میره تا پایین، حتی اینها رو هم برای من فامیلی ها هم باز کرد تا انتها. به این شکل که این همه چیز باز نمیخوام، پس بهتره کلاپس کنم و به ترتیبی که میخوام مثلا اکسپند کنم، نه که اکسپند آل کنم که الان بازی میکنم دستم خورد همه باز شد. کلاپس آل میکنم به این ترتیب، اونی که میخوام رو بازی کنم. ولی میتونم کلاپس سلکتد هم بکنم، یعنی اونی که بازه رو ببندم. مثل اینکه میمونه که مثلا شما کلاپس آل کردید، اکسپند آل کردید، بعد قسمت فامیلی رو کلاپس سلکتد میکنید به این ترتیب. این آیتم هم باید بهتون بود. اما یکی از آیتم های مهمی که اینجا ما باش درگیریم و باید در موردش صحبت کنیم براوزر ارگانیزیشن. میخوایم سازماندهی کنیم پنجره پراجکت براوزرمون رو. الان سازماندهی ما رو اوله، یعنی همه چیز رو داره به ما نشون میده. اگه من این رو روی دیسیپلین اپلای و اوکی کنم، فقط داره میگه آقا دیسیپلین تو معماریه. دیسیپلین های ما معماریه، برق، مکانیکه. این تو دیسیپلین معماریه، سازه است. حالا نیا کنین دیسیپلین چطوری تعریف شده. مثلا من الان میام توی استراکچرال پلان لول 3. دیسیپلینش چی خورده؟ توی پنجره پراپرتیز خورده جزء معماری. یا جزء معماری بشین. اگه من اینو ببرم جزء سازه بذارم، دیسیپلینش رو تغییر بدم، اینجا استراکچرال ایجاد شد. حالا اگه بیام روی ویو بر اساس دیسیپلین و ببندم و دوباره اینو من الان کلاپس آل کنم، باز کنم، حالا دو تا میبینید، هم معماری هم سازه. چون لول 3 مو دیسیپلینش رو تغییر دادم، آوردم تو استراکچرال و الان اینجا و معماری هم حالا بقیه که هست. دوباره لول 3 رو من برمیگردونم به معماری. حالا الان ببینید باز من تنها دیسیپلینی که دارم باز معماریمون. این یکی از موارد بسیار مهمی بود که شما باید یاد بگیرید دیسیپلین چی هست، چرا، چون میخوایم جلوتر در موردش بحث کنیم. خب فرض کنیم من تو فلور پلنم الان 9 تا لول دارم، یه دونم سایت دارم، سایت پلن دارم. حالا 9 تا فلور پلن دارم، یه دونه سایت پلن دارم. میخوایم بیایم اینها رو بگیم اینها مثلا 3 طبقه اول من تجاریه، طبقات 4 و 5 و 6 و 7 و 8 و 9 هم اداری. چطوری این کار باید بکنیم؟ ببینید شما اول باید یه ساب دیسیپلین تعریف کنید. این ساب دیسیپلین چیه؟ من میام توی پنجره منیج قرار میگیرم، قسمتی دارم به نام Project Parameters. ببینید من فعلا اینا چون جزء لول ها هستن دارم به شما توضیح میدم.
اینا رو کاملترش رو باز جلوتر من به شما توضیح میدم، آیتم های بیشتری ازش یاد بگیرید. فعلا فقط میخوام یه مقداری آشنایی نسبت به اینا کسب کنیم. پراجکت پارامترز رو کلیک کنم، میگه چیزی داری الان پراجکت پارامترز، میخوام اد کنم، میگه اسمش رو بده، میگم اسمش میشه مثلا کاربری اون طبقه‌ای که من دارم. اینا حتما روی اینستنس بذارید و تایپ آف پارامترش رو روی تکست قرار بدید. گفتم نمیخوام الان با این گزینه آشناتون کنم، فقط داریم یاد بگیریم این دستبندی چطوری انجام بدیم. اینا مربوط به ویوهای من میشه، ویوهایی که اینجا دارم میشه. میخوایم کاربریشون رو مشخص کنیم. اوکی. خب من یه اوکی دیگه میزنم. یک سابی برای من توسط تکست نام کاربری اینجا باز شد. برای هر فلور من یک قسمت کاربری داره. من فلور 1 2 3 رو انتخاب میکنم، جلوشون مینویسم اداری، تجاری گفتیم، تجاری. بعد میام فلور 4 تا 9 رو انتخاب میکنم، جلوشون مینویسم اداری. خب الان هم طبقات تجاری من مشخص شد، هم طبقات اداری من، ولی شما الان هیچ چیزی نمیبینید. برای اینکه ببینید باید بیایم قسمت براوزر اورگانیزیشن. یادتونه ما در مورد، من رو آل میذارم، یادتونه ما در مورد چیز با هم صحبت کردیم، گفتیم این قسمت که به شما میگه که اینها مربوط به معماری میشن یا مربوط به سازه میشن یا مربوط به حالا مکانیک میشن، دیسیپلین ماست. حالا این که فلور پلنه یا سیلینگ پلنه یا الیویشن، اینا فامیلی های شماست، اینها فامیلی های شماست. بعدش هم که خود لول ها رو داره. من اگه الان بیام روی اینجا براوزر اورگانیزیشن یک نیو بزنم، اسمشو بذارم کاربری، اوکی کنم، بیام قسمت گروپ اند سورتینگ این رو بذارم روی فامیلی اند تایپ، اوکی رو بزنم، اینجا این کاربری انتخاب کنم، اوکی رو بزنم، هیچ تغییری برای من نمیکنه چون این خودش بر اساس فامیلی اند تایپ مرتب بود. اوکی. حالا برمیگردم براوزر اورگانیزیشن، ادیت رو میزنم، میرم اینجا، دومیش رو میکنم بر اساس کاربری، یعنی اول فامیلی اند تایپ رو بیار بعد کاربریشو بیار، اوکی میکنم، اوکی بعدی. برمیگردم اینجا فلور پلن رو میزنم، میگه اداری داری تجاری داری، میام اداری، میگه طبقات 4 5 6 7 8 9 تو اداریه، 1 2 3 تو تجاریه. خب ولی ببینیم یه مشکل هست، شما داری یه سری علامت سوال میبینی. این علامت سوال چی رو میخواد دیگه؟ میخواد دیگه تو برای من تعیین نکردی سایت اداریه یا تجاریه. اصلا سایت ما کاربریش نه اداریه نه تجاریه دیگه، یه کاربری اینجا بنویسم سایت، اندازه سایت پلنم. خب ببین الان داره واسه من بعد از فامیلی ها میاد و ساب دیسیپلینی که من تعریف کردم که حالا کاربری بود مثلا نشون میده، بعد طبقاتو میاره. خب بریم حالا با هم چیکار کنیم؟ اول سایت به پاورپوینت همون بزنیم، دیسیپلین ها بهتون گفتیم عوض کنی چی میشه اینا. حالا ما این پنجره منیج رو گفتیم، در حقیقت بهتون پراجکت پارامترز رو بهتون توضیح دادیم، پراجکت براوزر توضیح دادیم. من کاربری تجاری اداری گفتم که یه تمپلیت مکانیک برات دیارم، بعد یه تمپلیت سازم برات دیارم، بعدش بریم سراغ ادامه مطلب.
مطلب زیاده تو این جلسه. فایل رو بگی نیو، بیا پراجکت، این دفعه مدل تو بذار روی سیستم، یعنی تمپریچر تو بذار روی سیستم. من میخوام تاسیسات مکانیکی و الکتریکال و اینا بریم. اوکی کن. خب الان نگاه کنید باز شده. اول همه یه دونه کلپسال میزنم، بعد بازیکار. ببین اول اومده گفته الکتریکال، مکانیکال یا پلامبینگ، یعنی داره به شما میگه که دستش چیه، برقی، مکانیکی، پلامبینگ چیه. حالا الکتریکاله، اوکی، یه ساب دیسیپلین دیگه اینجا برای شما گذاشته در مورد روشنایی یا برقش، تامین برقش. آقا روشنایی یه ساب دیسیپلین دیگه، ساب دیسیپلین فامیلی تندفه اومده، فلور پلن یا سیلینگ پلن، بعدش لولات اومده. پاور به همین شکل. ببین بعد از پاور فامیلیت اومده، فلور پلنت اومده، بعدش تریبیوت اومده، تیردیش اومده، الیویشن هاش اومده. پس نگاه کن دسته بندیش این بود که اول دیسیپلینو داشت، به خودش هم نوشته دسته بندی دیسیپلین اسمشون. میخوای ببینی چیه براوزر ارگانیزیشن، روی این بیا اینجا ادیتو بزن، نگاه کن، بیا اینجا اول دیسیپلینو برات گذاشته، بعد ساب دیسیپلینو برات گذاشته، یعنی بعد از الکتریکال ساب من اومده، لایت یا پاوره. درست شد؟ بریم ادامهش. یعنی چیکار کرده؟ اومده فامیلی اند تایپ رو انداخته بعدش، یعنی حالا بعد از اینکه تو ثابت رو انتخاب کردی که در مورد روشنایی یا تامین برقته، حالا فامیلی تو میبینی، میتونه فلور باشه، میتونه سیلینگ پلن باشه، این فامیلیاته. حالا فامیلی تو که باز کنی که خب دیگه خود لول مربوطه. درست شد؟ پس الان یه مدل دیگه دیدی اول دیسیپلین رو گذاشته بود، اونجا ما اول چی رو گذاشته بودیم؟ تو از ابتدا چون معماری بود فقط دیسیپلینی نبود، یه دیسیپلین معماری بود و دیسیپلین من نمیخواستم، حالا فنی رو گذاشتم، بعد ساب دیسیپلین خودم گذاشتم بودم، حالا کاربریش چیه، بعدش هم که دیگه خود لول مربوطه اومد توی اینجا. پس الان یاد گرفتیم که موضوع چیه. بریم فایل، نیو، پراجکت. این دفعه میخوام این سراغ ساز. من سازه رو باز کردم، 2 تا لول داره، 2 تا لول آنالیتیکال هم داره، هیچ اتفاقی نیفتاده. نوع دسته‌بندیش چیه؟ نوع دسته‌بندیش خیلی ساده، داره به شما فامیلی تو نشون میده. نگاه کن، من براوزر ارگانیزیشن رو میزنم، رو آل قرار داره، همه چی داره به تو نشون میده. چرا؟ چون از اول اومده به تو فامیلی تو نشون داده، بعدم لولاتو. اینجا دیگه سازه معماری فلان اینا نبوده، مثلا مثل مکانیکال و الکتریکال دسته‌بندی نداشته، یه سازه بوده با لولاش، پس فامیلی بوده. حالا شاید تو میخوای بعد فامیلی بهت بگه آنالیتیکاله یا نان آنالیتیکاله، یعنی مثلا این برای آنالیزه یا اصلا نیستش، برای آنالیز نیست این لول. حالا نگاه کن من چجوری این کار میکنم. خب یاد گرفتی، میای کجا؟ میای تو سربرگ منش، یه پراجکت پارامتر میزنی، یه اد میزنی، یه چی میخوای تعریف کنی، ساب دیسیپلینی دیگه، حالا مثلا یه ساب یادیست، توضیح هم نمیخواد ادامهش برد، مهم نیست. تکسی زاریش، اینش هم اینستنسی زاری، اوکی میکنی. میگه کاتگوری انتخاب کن برای ادامه، میگم روی ویو ها مربوطشه، اوکی میکنم. الان ساب من اومد، اینو اوکی میکنم. حالا الان لول 1 من میتونه یه سابی داشته باشه با لول 2 من، جفتشون توی ساب، مثلا من اینجا اگه راحت چیز کنیم، رینیم کنم، این کلمه رو بردارم آنالیتیکالو،
بیایم 1 و 2 رو انتخاب کنم. اینجا بنویسیم آقا اینا هستن نان آنالیتیکال. درست شو؟ ولی اینا چی هن؟ اینا خود آنالیتیکال هن، دیگه نان نیستن. حالا میام اینجا براوزر ارگانیزیشن نیو رو میزنم، میخوام در مورد آنالیتیکال صحبت کنم. میام گروپ، میگم آقا اول فامیلیمو بذار، بعدش بیا چی رو بذار، سابمو بذار. اینطوری دسته‌بندی کن برام. اوکی میکنم، یا اینجا آنالیتیکال انتخاب میکنم، دوباره اوکی رو میزنم. ببین اول آنالیتیکال گذاشت، اول استراکچر رو میذاره، میگه اول فامیلیت، بعد آنالیتیکال یا نان آنالیتیکال میزنم، لولاش میزنم، لولای مربوطش. باز نیا کن یه علامت سوال دارم، سایت رو مشخص نکردی کجا. آقا سایت هیچ ربطی به این دوتا نداره، توی سایته. حالا ننشا سیوت آنا سایت دیگه، که من درستش کنم. آقا این الان دیگه الان سوالی هم نداری. حالا گفته بودیم بریم یه مطلب دیگه رو با هم ببینیم. اینا رو بهتون گفتم قشنگ با دیسیپلین و ساب دیسیپلین و فامیلی بدیم و اینا کامل آشنا شدیم. حالا میخوام چیکار کنم؟ میخوام بیام گرید تعریف کنم، یعنی شبکه اجسام. شبکه اجسام رو تعریف کنم، اری تایپ مربوط بهش هم بگم. اوکی، بیا اینجا ببین. یه قسمت دارم آقا به نام چی؟ به نام گرید. درست شو؟ من توی مثلا لول 1 هم باشم، هم گرید رو روشن دارم. لولامو گفتم کجا ببینم؟ لولامو جایی که برم توی نماهای جانبی قرار بگیرم، یعنی اینا رو فعال کنم، اینجا لولم هم فعال میشه. ولی الان دارم در مورد این صحبت کنیم. خیلی خوب، بریم باید چیکار کنیم؟ میخوام یه دونه شبکه آکس تعریف کنم. گرید رو میزنم، ببین 1 و 2 و 3 و 4 تا حالت داره. هر 4 تاشو بهت میگم. با لاین میکشم. چجوری میکشم؟ از اینجا به اینجا یه خط میکشم که آقا این آکس 1 تا. اوکی، بیام پایین ترش مثلا، حالا شما دیگه انواع این ترسیم ها رو بلدی، من نیاز نداره دیگه. 2 تا میکشم، این میشه 3 رو میکشم و الاخر. اوکی، یه دونه دارم با 3 نقطه میکشه. چجوری میکشه؟ میاد نقطه اولتو میگیره، نقطه انتهایی هم میگیره، میگه آقا این وسطش کجا قرار بگیره؟ نقطه وسطیه، میگه آقا اینجا قرار بگیره. پس این یه حالتی. یه حالت دیگه دارم، اول وسط رو بهش میدی، بعد ابتدای کار رو میدی، بعد انتهای کار رو میدی. حالا میخوای پایین یا بالا باشه فرقی نمیکنه. درست شو؟ برای دایره ای میزنه، مرکزش رو گرفت، ابتدا انتها. درست شد؟ این هم دایره. یه مدل دارم پیکلاین میزنه. پیکلاین اون نیست که مثل این میگرفتی بهش عدد دیدادی میزده. من اینجا 4000 اینجوری میزنه ها. چون 400 دادم. عدد خالی نیست، یه لاین رو انتخاب میکنی نسبت اون. این البته توی دستور چیزم بهت گفته بودم، لولا پیکلاین دیگه بلدی، تو لول هم داشتی. حالا میخوای لول عمودی بکشی، دوباره اینو انتخاب کن، بیا این وری بکش. ولی چیکار کن؟ حالا مثلا این ورد 1 2 3 4 5 6 7 این ورد ABCD دیگه، بیا اینجا اینو کنش A، بعد بیا در ادامه گرید تو تعریف کن، یه خط اینجا بکش، خودش ورتیزن B. حالا توسی از بالا بکشی که کنار اون بزن، فرق نمید. دوباره یکی دیگه بکش C، دوباره یکی دیگه بکش D. اوکی، این هم از این. اما اینا خودشون یه سری چی دارن؟ گزینه دارن. اسکوپ باکس که یادتون توش مفصل گفتیم که این تو این اسکوپ باکس دیده بشه تو کدوم اسکوپ باکس هم باشه، همه اینا رو توضیح دادیم تو قسمت اسم.
اسمم که خب مشخصه دیگه، اسم این دیه که من انتخابش کردم. ولی ادیت تایپش رو یکی سیمبولشه که خب الان سیمبول دیگه آشنایی دارید، اضافه کردنش هم بلدید که سیمبول دیگه بزنید. سنت سگمنتشه، میتونی نان بذاری، میتونی نمیدونم کاستم بدی خودت، چیز که میتونی همون کانتینیو ادامه دار بزنی، اصلا مهم نیست چجوری بذارم. میتونم ضخامتش رو مثلا تغییر بدم، درسته؟ ویت دقیقا سگمنتی گفتیم عدد 1 تا 16 رو میگیریم، من بذارم رو 3 مثلا، حالا یه ذره بزرگتر از این که مشخصش 14. ببین سنگ وزنش رو داره تغییر میده، اون سنترش رو تغییر میده، این وزنش رو یعنی اون پهناش رو داره تغییر میده. رنگش رو تغییر بدم، الان اگه اپلای کنم اوکی کنم بیام قرمز داری قرمز نکرده باشه، اوکی ای بابا الان قرمز شد، اپلای کنم اوکی کنم داری قرمز رو میبینی، این رنگ قرمز. حالا اگر بیام اینجا ادیت تایپ، اینجا گرید لاین دارم، میتونم مثلا به صورت لاین دش داشته باشم، این شکلش رو داره، این سگمنت پترنش رو برای من در حقیقت تغییر میده، میتونه نقطه ای باشه. میتونم دو طرف این سیمبول رو داشته باشم، میتونم یه طرف این سیمبول رو داشته باشم که اینو من جلسه گذاشتم بهتون توضیحشو دادم. خب اینو بذارم رو باتن، اوکی میکنم. الان اون پایینی ها رو پایین، بالایی ها رو بالا. اینو میذارم روی تاپ، اوکی، به سبکی که کشیده شده. خب نان میذارم، ببینید الان دیگه توضیح خاصی نمونه که خودم رو گریدا به شما بدم. نحوه ترسیمش رو بهت گفتم، نحوه این که چطوری سیمبولاش رو تغییر بدی رو بهت گفتم و دیگه خدمت از کنم کرو کشیدنش رو بهت گفتم، دایره کشیدنش رو بهت گفتم. دیگه مورد خاصی توی این مطلب نمیمونه. جلسه طولانی بود، مطلب زیاد شد، امیدوارم که وقت بذارید از این جلسه رو کامل یاد بگیرید، مطالب مهمی توش گفته شده و اینکه خواهشمندم ازتون اگه دوست دارید این روند ادامه داشته باشه، ما رو حتما اگر ما رو از یوتیوب تماشا کنید حتما سابسکرایب بفرمایید و لایک کنید تا بتونید در ادامه این مسیر ما رو یاری بفرمایید و اگر از آپارات ما رو تماشا میکنید حتما روی دکمه دنبال کردن کلیک کنید و ویدیو ما لایک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.